خب دوستان عزیز، در اینجا میبینید که ما 1800 شارژ کردیم. میریم تو قسمت پرچس گیفت. بله کور خوندید. بگم من با 1800 میخوام برای شما اینجا کریت بنین کنم. نه کور حاوجی اقتصادی تر از این چیز هست. 3310 تا اینجا داریم. بس نمیدونم الان نگه میدارم این هفته صورتی. میریم تو بخش ایونت. یه چیز جالب میخواستم بهتون بگم. وقتی شما صفحه آخر هفته اینجایی که از تو سایبر تموم شده دیگه به در شما نمیخوره، مثلا تا آخر امروز بگیرین اینجا شارژ کنین، تمام جایزه رو میده. الان 6 تا موتور داره، 5 تا از اون الماس قرمزا و پرمیوم هم یادم بیاد که پر کنم همه سر این پرمیوم کنم. دیگه چیمون آقای آسوکا؟ سایبربیت لباسش رو بخریم دور همین که یوسی همونو بک بده. ما اینجا پر کردیم 1120 تا اینجا میدین. خب و 1120 تا رو بهتون بک. خیلی زیبا و منطقی. اوکی جعبش 11 تا پرش. جعبه رو آخر ویدیو باز میکنیم دوباره. یه بو شده زیبا تمیز مقتدر. بسیار بک بده بود و بریم کریتو بنیم. نو خب بریم سراغ کریتو بنیم جذاب. برویم سراغ ایکس وی. یه 10 تا یوسی میزنیم اولش. اسم اینو به اسمی که بزنم 10 تا یوسی اولی. یه بذار دستگرمی باشه به خود پابجی موبایل. نه بریم یه دستگرمی و پابجی موبایل. مشکله دانس داد منطقیه. دانس متیک باشه. خب اولین 600 یوسی به اسم، چون پارسا الان توی ویدیو ما نیست، به اسم پارسا میزنم. قرقر نکنه لیدر کلنه زورش زیاده. بریم اسم داش پارسا کیو لیدر نید داد. یه دنس متیک بد نیست. دومی ها به اسم آقای آسوکا بزنیم. نظر دوست آسوکا؟ بریم دومی به اسم آقای آسوکا بزنیم. جان آسوکا باشه. ببینیم چیزی به ما میرسه تو گردونه. باقی متیک دادیم به من آسوکا. بسه چقدر بیلبیلک میدی؟ اصل شانس هم باید لباس در بیاریم. چقدر بیلبیلک داد؟ همه شرطی دهنت سرویس. بعدی رو میزنم به اسم خودم و دوستانی که کامنت میذارم برام. کامنت گذاره عزیز کم فعالیت شدین. مامان آقاییم ایسشو داد. من ایسشو میخواستم. پشمام بچه اولین اسکین ایس. من انقدر قصه میخوردم ایس ندارم. پشمام ما سر این کرید احساس میکنم بودم شارژ میکنیم دوستان. اسکینش خیلی خفن. خیلی دوستش دارم. خب آقا برای اینکه گیج بشه بریم یه دونه پرمیوم کریت یه دونه بزنیم. اوه ایسشو داد. ریدم توی زندگی. اوه آسوکا من سکته کردم. چی تا به اسکینگان آف میلی چاره؟ ایسو داد. مینی 4 هم در میارم نگران نباش. آرسی پینگ هست اونم در میاریم. بریم سراغ آقای اوسیامی رو بچه های کلن.
شانس دوستان ببینیم چقدره. ببینم یه ایکس تو تیوان در بیاریم. بابا انقدر هاوربورد نده به من، پارت میکنم ها. همه هاوربورد رو داد بیناموس. باورت میشه همه هاوربورد رو داد. آره همه هاوربورد رو داد بات استک. او یه دونه چیز داده به من. چقدر تو باتی. بریم سراغ آخرین 10 تایی بود. اینطور که معلومه باید بازم سر ایکس بزنیم. خب اینو بزنیم به اسم کی؟ از بچه هایی که ویدیو میبینن لایک میکنن و کل همگیمون. تو رو خدا سیلوانوس بده به من. من تو کف سیلوانوس یه ایکسوت بده برم ناموسم. چندره رو داد حلالت باشه. کیف سیلوانوس داد خودش هم بده دیگه. خودش نداد. خودش نداد بات سک. یه دونه 20 یوسی بزن. پوینت نده. یه 20 یوسی دیگه. 3 تکیه 10 بزنه لیگه. دیگه 10 نداریم داشت. ما از خدامونه 10 تایی بزنیم فعلا 10 نداریم. همش 2 تا پوینت میده تکیاش. داشت برو سیلوانوس. کوچیک شد سلام. برو سیلوانوس. یه دونه داست سیلوانوس رو داد حلالت باشه. جمعش نده دیگه. بابا یوسیات هم اون داره میشه. وای بسر مگه میشه دیگه باید درد بیاد. دیگه باید درد بیاد. در نیومد فعلا در نیومد. فعلا این کریتوهنینگ ریز از من قبول کنین. کیپشو خیلی دوست دارم. وای من ناراحت میشدم خدایی اگه ایسا نمیاد. آپگریدیشو راحت ایزی گرفتیم. 20 مینیمت گرفتم حاجی تو 3 تا جعبه. پشمام واقعا. سلامی دوباره بچهای عزیزم، حالتون چطوره؟ آقا اگه میبینی وبکم پرید، دلیل اینه که سیستم رید یعنی سیستم رید، یعنی ما از اون موقع تا الان خیلی کش دادیم این موضوع کریتوپنینگ و سیستم من ریده بود و نمیتونستم با گوشی هم کریتوپنینگ و هم گوشیم نمیکشید، ضعیف بود. تازه ریختم و همین الان اومدم. یه سری اسکینای چرت پرتی دانلود شد. کریت چیز اومده، یو ام پی اخی اومده. واسه شانسمون داره، شاید شانسمون زد بریم براش، شانسمون نزد نریم براش. همه چی بستگی به این داره که داداشم چقدر اوکی باشه با همون. داداشم ایکسوت. خب به نام خدا. همین اولیو میزنیم. خدا یکم نمیتونم بگم شل کن حرف بدی. یکم خدایی به این بگو شل کنه. به من نمیخوره این حرکات، زشته. به عشقم عمر داشت نمیخوام. هاوربورد به درد عمت میخوره. هاوربورد به درد عمت میخوره. بد بده باید چیل کنیم. خیلی بد داری میده. خیلی بد داری میدی. داره بهم بر میخوره. اسکیپ. میدم دهنت. خیلی بد میدی. داشت خیلی بد میدی. متیک ایکسود میخوام. یه لحظه دوستان بریم ادامه. ای سفته داری میری رو مخم. خیلی داری میری اذیت میکنیم ها.
داشت ایکس سود نمیخوای بدی احیانا احساس میکنم بگم داره بد میده بچه های عزیزم. شد سکا کی شد سکا پشمام. آها تا چیز نشده دوستان این چیکن بتل ما جایزه یوسی میدیم بهتون. هر کسی که بیشترین چیکن رو بزنه توی چیکن بتل ها بهش جایزه یوسی میدیم. ولی یه بسی به خودتون داره چون ما میخوایم تا بر تگ آخر اگه بشه بریم. بتل اول نشد بگم چون سیستم ریده بود. بتل دوم الان اومدم اینو بگم بهتون. ما یه ریستارت ریز به نظرم بکنیم چیل کنیم. ایدار بد میده داشت نمیخوای شل کنی یکم. یه چیز به اسم ایکسود توی گردونه هستا عزیزم احساس نمی کنی؟ داداش پوینت به درد عمت میخوره من ایکسود بده. داری با من شوخی زشتی ها میکنی. سر این ما بزنیم ایکسود نه مثل اینکه شناختی نداره ایکسود چیه. کتر پوسایدن بکنم کجا آخری هست باورم نمیشه. 1000 تا پوینت ناموسن ایکسود مادر تو. به کلمه واقعی کلمه واقعی کلمه مادر تو ایکسود ندادی اصلا مگه میشه. ولی فعلا مثل این که با این شرایطی که آقای پابجی موبایل درست کرده نمیشه گرفت. شانسش خیلی مده پایین. 8 پوینت بخور تو سرت. اوه به این دقت نکردم. اینا رو دریافت کنیم کالک کنیم دور هم. تخفیف میتونم بگیرم. همه رو باز کن. What the fuck یه ستایی داده بود 15 من 5 تا دونه داشتم 10 تا داد. What the fuck ها اصلا همون داره که میدونین اومدیم یه ایکسوت برای پارتنرمون گیفت کنیم برای کولیدر گلانمون گیفت کنیم و اینکه چی دوست داره رو من نمیدونم و خیلی هم بد داد این لعنتی رو میخوام بگم خیلی بد دادی. یه 10 یوسی های اینا رو بزنیم دور هم هستیم. این پولی اخی آورد این چیزی چرت و پرتیه. من گفت ام پی اخی داد این چه بس یه what the fuck یو برو what the fuck یو برو what the fuck این چه مزخرفی بود من دیدم. یو برو what the fuck این چیه؟ من الان یه یو ام پی کیل مسیج what the fuck ناموسن ولم کن. من این خیلی مزخرفه. داری با من شوخی میکنی. من دیشب دقیقا بچه از همین میترسیدم که بیام یه دونه 10 یوسی سرچ بزنم و من این گانو بده و الان من خیلی عصبانیم. میدونی چرا؟ چون تعداد گانامون داره میره بالا و ما مت نداریم اصلا و یو ام پی یخی به من داده. من ایزمو میخواستم کیل کنم 4 تا مت بیشتر نداره. این چه وای گرید میکنیم احتمال خیلی زیاد یه برسه پوینت ها و بگیریم.
مرسی عزیزم بابت ایکسوت. ایکوپش کن. یا علی یا علی. من دقیقا میتونم یه لول بهش بدم. ما فی مشکل یالا یالا مشکله. بعدیمون چیه؟ این اینشه. این اینطوری میاد تو. لول بعدیش که ادوانس فرمه کین مسیج. من برنامه این بود یه ایکسوت بده برم برای ادوانس فرم. نداد. خیلی بد شد اینجا. بریم برای لول 2. Let's go. میایم اینجا و یه حرکت زیبا رو میزنیم. و حالا بچه ها سوال من اینه که ما ایکسوت اصلا کار نره. این چیه رو کلت اینو بردار. مدیخی اصلا به این میاد. چه سوالایی برام پیش میاد یو. این مدیخی به این نمیاد. این میدای دیگه هم دانلود ندارم. این به دو میاد. کلت بزرگه ولی خدا چه ناناس شدی. الو. خوبی های آرسیپینگ اینا خودش داره میگیره برای خودش اینا رو. سریع هم میگیره. عجیب غریبه. منطقیه میدونی؟ این منطقیه. بابجی موبایل. و اینکه حالا بذار من اینو نپوشم. بپوشم. نپوشم. نمیدونم چی گویی میخوام بخورم. فعلا وایسین این ویدیو رو اینجا نگه میداریم. لحظه گیف کردن. شوخی میکنی؟ هاید کاور داره؟ What the fuck؟ این چه سمیه؟ چقدر بدون چیز خوشگله. پشمام چقدر خوشگله حاجی. تمام مدت روی کلاسیک بود. من حواسم نبود که کالرفول نیست تصویر. بذارین خودشو بیارم. خواستم سپرایز کنیم ولی حالا یه دوست دارم بدونم خودش چی میخواد. سلام و درود به پارسای نوب سگ. پارسای نوب سگ کجایی؟ ببین 10 یوسی زدم. بچه ها شاهدن تو ویدیو. UMP یخیه رو داد. UMP یخیه که همه 12 کی براش زدن و من ریدم. گفتم آلتیمیت داده الان. نگو UMP یخی با 10 یوسی داد. و من الان دارم سکته میکنم. میفهمی چی میگم یا نه؟ خوشگل‌تره نه؟ سیلوانوس یه چیز شیکتریه نسبت به یخی. یخی خیلی ساده است. ببین چیز هست پوسایدن هست. یخی هست خوشگله. سیلوانوس هست. لول ببین تو که لول نمیتونی بدی. به اینش هم فکر کن. لول 1 کدوم خوشگله؟ یخی اون. یخی میخوای؟ آره مطمئن؟ آره بریم واسه یخی. A special gift for you. اصلا از این پیامو خوشم نمیاد. درست واسه ایرادی برای بریم. یکی دیگه. واسه ایکس سویت با داداشم. اگه امیر منو نکرد 2 دقیقه نکن من حاجی با شیشا یعنی یک سوس جدا نداد. اصلا
علی خیلی زدیم سرش. من 6 اکانتم. اونور زدی، خب. 6 12 پاس زدی. من اکانتم راستشو بگم یه اسپند 1000 تا توکن گیو اوی تو اوسی فونیکس. برو داش به تو میرسه. ببین علی من دهنت آزاد علی علی من اکانتم بخوام بهت بگم سر ایکسود خیلی اکانت بد شانسیه. این کله خرسو بردار دهنت آزاد حاجی. تو پروفایل دهنت بذار حال کن. کیفتم بردار اوی. کیفتم بردار از تو پروفایل خیلی خوبه. آخ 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 حاجی دهنت علی سرویس کنم من. حال کردی؟ بدی What the گفتم این کارو fuck؟ میکنم و کردم. اوه شت ریدی؟ علی خیلی بیشوری. من درسته ماشین و اینا نزدم برای چیکن ولی یه ایکس دادم حال کن. دیگه اوه خیلی خوشگل حاجی. دهنت سرویس علی ناموسن علی. What the ببین fuck؟ اکانتم سر این که ایکسود در بیاره خیلی بد شانسه ولی سر گام خیلی خوش شانسه. بچه ها دیدم با 10 UC UMP یخی رو در بردم. دیگه چی میخوای؟ خیلی خوبه علی. بعد جالب می چیه به جز این 3-4 تا متیک دیگه در بردم. 3 تا هد متیک. هد همون لباسه که در برده بودم از سیلوانوس اونو در بردم با این لباسه. علی این حرف نفرست دینس بزنه. خیلی خوشگله نه؟ عالیه خدایی. من هستم پروفایل گاد. خدا پارسا چه چیز سمی زدیم خدایی حلال. علی دهنت تو علی خدایی. خیلی خوشگله یخی. آره میکس کردم سرویس علی. اوه اوه. دیگه نبینم بری دور بر اکانت فروختن ها. پارت میکنم. بچه یه تیدیه واقعا باید رفت. چیکار کنم؟ یوزی گودزیلا بگیرم؟ آره ایروج ملی. چی؟ آره ببین خیلی دوست دارم اسکین بچه من مسیجه ولی زور دارم با 9 این میخوام. لیویک بزنم علی. یه لیویک کن ناموس. خدایی نه اینو اول به هم بگو. من ایسمو کیل کنم یا یوزیمو؟ چند تا مت داری؟ 4 تا مت دارم و 7 تا مینی مت. یوزی رو کیل کن. یوزی ای سوده؟ یوزی خوشگله خدای علی. آره ایسو بعدا یوزی خوشگل تر من بودم یوزی بود. 3 تا اینجا میخواد 2 تا یه مت آزی میخواستم ندارم. بزن بریم لیویک دیگه بزن شد. ادوانس من ندارم. چیکنامو دادم آدیشو الان علی. امشب آخرشه. خب بریم برای لول دادن به یوزی دوره هم بچه ها. لول 2 داری ویدیو میگیری ادوانس 3000. و برای لول 3 چقدر کم میاریم؟ 18 تا دقیقا کم میاریم. خب دوستان عزیز بعد از پاره شدن های بسیار زیاد در مپ لیویک با کمپرهای عزیزش یه دونه اسپری دیگر رو جور کردم و بریم سراغ کیل مسیج کردن یوزی گودزیلا. بریم اون رو بزنیم و این هم از کیل مسیج کردن یوزی گودزیلای زیبا. مبارکمون باشه. درودی دیگر با درود.